اگر فکر میکنید در مورد یک موضوع اطلاعات خوبی برای ارائه دارید و میخواید ازش یک دوره آموزشی درست بکنید و توی اینترنت اون رو بفروشید، این قسمت فوربو برای شماست. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو دنبال میکنید. توی قسمت جدید میخوام در مورد دوره آموزشی صحبت بکنم، در مورد ساختن و ارائه یک دوره آموزشی برای فروش توی اینترنت. در واقع از لحاظ تکنیکی میخوام بهترین روشی که میتونید برای ارائه دوره استفاده بکنید رو با توجه به شرایط فعلی معرفی کنم. توی اپیزودهای قبلی فوربو من سعی کردم با توجه به شرایط فعلی ابزارهایی که در اختیارمون هست و همینطور شرایط فعلی ایران پیشنهادهای جدیدی رو برای شروع یک کسب و کار آنلاین توی حوزه‌های مختلف بدم. برای تولید محتوا، مخصوصا تولید محتوای ویدیویی، سوشال مدیا رو پیشنهاد کردم. حتی برای شروع فروش اینترنتی و فروش به شکل آنلاین هم با توجه به مشکلات درگاه پرداخت و مجوزهایی که لازمه پیشنهاد کردم که این رو هم با سوشال مدیا استارتش رو بزنید. حالا توی این قسمت میخوام برم سراغ محتوای آموزشی، سراغ دوره آموزشی. اگر بخوام ادامه این اپیزود رو اسپویل کنم، باید بگم که مثل تولید محتوا و فروشگاه اینترنتی الان میخوام سایت رو دیگه پیشنهاد نکنم، ولی جای سوشال مدیا میخوام یه چیز عجیب تر رو بهتون معرفی کنم. اول از همه چیز بیایم یک تعریف از خود دوره آموزشی داشته باشیم، ببینیم داریم در مورد چی صحبت میکنیم. دوره آموزشی یا آنلاین کورس در واقع مدلی از محتوای آموزشیه که به شکل ساختار یافته‌ای در اختیار کاربر قرار میگیره. توی سایت‌های مختلف، مثلا توی سایت خود فوربو، میتونید کلی مقاله در مورد دیجیتال مارکتینگ پیدا بکنید و بخونید. ولی این مطالب در واقع ترتیب خاصی ندارن، با ترتیب خاصی لیست نشدن. مسیر مشخصی برای مطالعه اونا توی سایت مشخص نشده که اول از کدوم شروع بکنید و به ترتیب چطوری جلو برید. توی پرانتز بگم که الان که دارم این رو میگم خودم ترغیب شدم که حتما این کار رو توی سایت انجام بدم. به همین خاطر شما به صورت پراکنده ممکنه توی اینترنت به شکل‌های مختلفی با محتوای آموزشی مواجه بشید. فرقی هم نمی‌کنه به صورت متنی باشن یا ویدیویی یا صوتی. تا زمانی که این محتوای آموزشی مسیر رو به جلوی برای مطالعه و یادگیری نداشته باشه، فقط یک محتوای آموزشی ساده است. اما توی فرمت‌های مختلف میتونیم بیایم این محتوا رو به شکل ساختار یافته‌ای ارائه بدیم. این محتوای ساختار یافته آموزشی میشه دوره آموزشی آنلاین که بازم میگم میتونه هم متنی باشه، هم ویدیویی باشه، هم صوتی. این ساختاری که میگم میتونه چند تا حالت داشته باشه. مثلا در مورد دیجیتال مارکتینگ ما میتونیم یک سری مقاله رو توی صفحه پشت سر هم در واقع قرار بدیم و اونا رو شماره گذاری بکنیم. میتونیم بگیم که از اینجا، از قسمت 1 مثلا بازاریابی اینترنتی شروع بکنید تا مثلا قسمت 10 به بازاریابی موتور جستجو برسید. یا ممکنه یک سری فایل صوتی یا ویدیویی رو توی صفحه قرار بدیم و اصلا اونا رو توی یک فایل زیپ بذاریم و بگیم توی سایت آپلود بکنیم و بگیم که دانلودش بکنید. یا میتونیم بیایم پلیر آنلاین توی سایت قرار بدیم و قسمت‌ها رو پشت سر هم در واقع نشون بدیم. یا توی یوتیوب میتونیم یک پلیلیست آموزشی درست بکنیم. همه اینا نمونه‌هایی از ساختار دادن به محتوای آموزشی برای ارائه به شکل یک دوره آموزشی آنلاین هستن. حالا کسی که اینطوری داره تخصص خودش رو به شکل منظم در قالب جلسه‌های آموزشی مختلف و قسمت‌های مختلف پشت سر هم ارائه میده و یک مسیر آموزشی مشخص میکنه، ممکنه نخواد محتوای خودش رو به شکل عمومی در اختیار همه قرار بده. حداقلش اینه که شاید دوست داشته باشه بدون چه کسایی، با چه اسمی و با چه مشخصاتی دارن دوره اون رو میبینن و حتی اکثرش هم اینه که شاید بخواد دوره خودش رو بفروشه و بابتش هزینه ای رو از دانشجوهای آنلاین خودش دریافت بکنه. توی این حالت باید علاوه بر اون مسیر آموزشی که تعریف میکنه، بیاد بستری رو هم برای ارائه محتوای خودش آماده کنه که این بستر میتونه 3 تا حالت مختلف داشته باشه. 3 تا حالتی که خیلی رایج هستن و اکثر افراد دارن ازشون استفاده میکنن. اول ارائه دوره آموزشی توی سایت شخصیه. دوم ارائه دوره توی یک پلتفرم آموزش آنلاینه و سوم هم ارائه دوره به شکل وبینار هست. یه حالت چهارمی هم هست که من جلوتر در موردش توضیح میدم، ولی اول بیایم با ویژگی هر کدوم از این مدل ها آشنا بشیم.
حالت اول اینه که ما توی سایت خودمون دوره آموزشی رو قرار بدیم. میتونیم به صورت رایگان این کار رو انجام بدیم، میتونیم هم به صورت غیر رایگان این کار رو انجام بدیم. اما میخوام حداقلی که گفتم رو داشته باشیم، یعنی همینطوری توی صفحه سایت اون محتوا رو قرار ندیم که هر کسی که توی اینترنت سایت رو باز کرد بتونه همه اونا رو ببینه و مثلا دانلودشون بکنه. فرض بر اینه که شما دورتون رو آماده کردید، مثلا ویدیوهای آموزشی خودتون رو در مورد چیزی که میخواید آموزش بدید ضبط کردید و دسته‌بندی کردید، قسمت‌های اول تا آخر اون رو مشخص کردید و حالا میخواید اون رو ارائه بدید. توی سایت ما میتونیم به شکل‌های مختلفی این دوره رو منتشر بکنیم. ابتدایی ترین روش اون اینه که همه فایل‌های دوره‌مون رو توی فایل زیپ قرار بدیم و توی سایت آپلود بکنیم تا آدما بیان روی لینک دانلود بزنن و اون رو دانلود بکنن، ولی خیلی جذاب نیست. حالت ایدئال ارائه دوره اینه که بیایم دوره خودمون رو فقط در دسترس کاربرهای سایت قرار بدیم، یعنی کسایی که توی سایت ما ثبت نام کردن یا حداقل برای اون دوره خاص ثبت نام کردن، فقط اونا بتونن دوره ما رو ببینن. برای این کار اول از همه چیز باید یک سایت اینترنتی رو طراحی کنیم و به اصطلاح اون رو بالا بیاریم. در مورد مراحل ساخت سایت من توی قسمت‌های قبلی فوربو کامل توضیح دادم، میتونید قسمت 131 پادکست رو توی یوتیوب ببینید یا توی فید پادکست بشنوید. بعد باید بیایم از یک سیستم عضویت استفاده بکنیم. با استفاده از پلاگین های مختلفی میتونیم اون رو توی سایتمون پیاده بکنیم. یک سری قالب آماده وردپرس هم هستن که میان این سیستم عضویت رو برای ارائه دوره آموزشی در اختیار ما قرار میدن که میتونید از اونها هم استفاده بکنید. اینطوری کسی که ثبت نام کرده باشه میتونه بیاد دوره ما رو توی سایت ببینه. یه مدل دیگه اینه که توی سایت ما بیایم به صورت سریالی دوره خودمون رو منتشر بکنیم. مثلا با همون سیستم عضویت از کاربرها بخوایم که توی سایت ما عضو بشن و بعد بیایم هر قسمت دورهمون رو در قالب پست‌های جداگونه برای همون کاربرها منتشر بکنیم. این وسط اگر بخوایم بابت دوره‌ای که آماده کردیم هزینه‌ای رو هم دریافت بکنیم، میتونیم این کار رو موقع ثبت نام انجام بدیم. یعنی برای هر دوره با استفاده از سیستم ووکامرس توی وردپرس بیایم محصول تعریف بکنیم و دورمون رو اینطوری بفروشیم که البته به این راحتی که میگم نیست. توی قسمت قبلی در مورد فروش آنلاین درباره مشکلات درگاه پرداخت کامل توضیح دادم. برای دوره آموزشی ما دقیقاً نیاز به درگاه پرداخت داریم، نیاز به سیستمی داریم که کاربر بعد از پرداختش دوباره به سایت ما برگرده، قفل یه چیزی براش باز بشه، دسترسی به دوره بهش داده بشه. به همین خاطر با توجه به شرایط که الان برای درگاه پرداخت وجود داره، برای گرفتن درگاه پرداخت که توی قسمت قبلی در موردش توضیح دادم، این روش رو فعلا پیشنهاد نمی‌کنم. یعنی کلاً مدل سایت اینترنتی رو در این لحظه برای ارائه دوره آموزشی و فروش اون پیشنهاد نمی‌کنم. گزینه جایگزین سایت برای اینکه بتونیم همچنان توی یک ساختار مشخصی دورمون رو در واقع ارائه بدیم، استفاده از پلتفرم‌های آموزش آنلاینه. سایت‌هایی هستن که پروسه ثبت نام کاربر و انتشار دوره و جلسه بندی و ساختار دادن به محتوای آموزشی رو انجام دادن. الان یک سایت آماده‌ای دارن که شما میتونید با ثبت نام توی اونا دوره آموزشی خودتون رو غالباً به شکل ویدیویی توشون قرار بدید. پلتفرم‌های آموزش آنلاین توی ایران چون دارن به صورت رسمی فعالیت میکنن، اون پروسه سختی که گفته بودن برای درگاه پرداخت پیش رومون هست رو انجام دادن و مشکلی از بابت درگاه ندارن. یعنی میتونیم خیلی راحت توشون دوره خودمون رو برای فروش هم قرار بدیم و ازش درآمد داشته باشیم. توی ایران سایت‌هایی مثل مکتب خونه و فرادرس سایت‌هایی هستن که میتونیم ازشون برای انتشار دوره آموزشی استفاده بکنیم. حدود 30% از مبلغ فروش دوره رو این سایت‌ها به عنوان کارمزد از شما در واقع حق کمیسیون میگیرن که البته با توجه به نوع خود دوره، اون چیزی که وجود داره، اون تقاضایی که براش وجود داره، این عدد میتونه بالا پایین هم بشه. به هر حال روش اول انتشار دوره آموزشی درست کردن یک سایت بود و روش دوم استفاده از پلتفرم‌های آموزش آنلاین. در این لحظه در زمان ضبط این اپیزود من پلتفرم‌های آموزشی رو نسبت به سایت اینترنتی برای شروع دارم ترجیح میدم و پیشنهادش میکنم.
اما روش سوم مربوط به پلتفرم‌های برگزاری وبینار هستن. اگر دورتون رو میتونید به شکل آنلاین و به شکل زنده ارائه بدید و مخاطبی دارید که در لحظه بیاد توی سایت آنلاین بشه و به دوره شما توی یک ساعت مشخص گوش بده و اون رو ببینه، میتونید از سایت‌هایی مثل ایج سمینار استفاده بکنید و دورتون رو به شکل وبینار ضبط بکنید و بعد از اینکه تموم شد فایلش رو توی همون سایت برای فروش و ارائه بذارید. به این شکل هم میتونید دوره خودتون رو منتشر بکنید. اما هدف ساخت این اپیزود این نبود که فقط این سه تا روش رو بیام به شما معرفی بکنم. روش پیشنهادی من در این زمان برای انتشار محتوای آموزشی آنلاین استفاده از تلگرام است. شاید یه ذره عجیب به نظر برسه، ولی بذارید در موردش توضیح بدم. یکی از مهمترین چالش‌هایی که شما برای انتشار دوره خودتون توی اینترنت دارید اینه که اون دوره رو فقط کسایی که ثبت نام کردن و هزینه اون رو پرداخت کردن بتونن ببینن. کسی که هزینه پرداخت نکرده نتونه بهش دسترسی داشته باشه و کسی نتونه اون رو در واقع دانلود بکنه و کپی بکنه برای بقیه. توی مدلی که خودتون سایت اینترنتی بزنید و بخواید دورتون رو توی اون قرار بدید، تقریبا هیچ روشی نیست که بتونه خیال شما رو از بابت کپی نشدن و دانلود نشدن فایل ها راحت بکنه. لینک دانلود هم نذارید و بیاین پلیر آنلاین هم بذارید، باز هم به راحتی فایل ها قابل دانلود کردن هستن. این چالشی بود که همیشه برای انتشار دوره توی سایت وجود داشت. چالش جدیدی هم به تازگی اضافه شده که همون بحث درگاه پرداخت هست که نیاز به کلی مجوز و کد مالیاتی و این داستانا پیدا کرده و برای شروع کارمون رو یکم سخت کرده. پس سایت اینترنتی زدن 2 مشکل اینطوری داره الان. مشکلی که پلتفرم‌های آموزشی هم دارن اینه که در واقع اونا مالک دوره شما میشن و شما فقط یک مدرس توی سایت اونا معرفی میشید. درصدی هم از مبلغ فروشتون رو طبیعتاً میگیرن که اون منطقیه تا حدودی. به نظرم توی حالتی باید از این پلتفرم ها استفاده بکنید که مطمئن باشید دوره شما یک دوره خیلی مهم و پرطرفداریه. اینطوری اگر بتونید از کاربرهای خود اون سایت استفاده بکنید و اونا رو جذب دورتون بکنید، اون موقع میتونن گزینه خیلی جذابی باشن. اما اگر ما الان بخوایم برای یک تعداد محدودی در حد 50 نفر، 100 نفر، 200 نفر دوره خودمون رو آماده کنیم، یعنی میدونیم که نهایتا همین تعداد آدم هست که ممکنه به دوره ما علاقه داشته باشه و توش ثبت نام بکنه، به نظرم وقتشه که از یک ابزار جدید و راحت استفاده بکنیم. روش 4 و پیشنهادی من برای فروش دوره آموزشی در این زمان تلگرامه. تلگرام یه بخشی داره که شما میتونید کانال خصوصی توی اون درست بکنید. کانالی که فقط کسایی که خودتون بهش اد کردید میتونن توی اون باشن. شما میتونید به این شکل دانشجوهای خودتون رو توی کانال اضافه بکنید و ویدیوها و فایل‌های دورتون رو پشت سر هم توش قرار بدید. محتوای توی کانال‌های خصوصی قابلیت دانلود و سیو کردن و یا فوروارد کردن رو ندارن و فقط کسایی که توی اون عضو هستن میتونن به شکل آنلاین اون رو ببینن و بهش گوش بدن و نگاه کنن. به همین خاطر امنیت فایل ها رو داریم اینطوری تضمین میکنیم. اما چطوری هزینه دوره رو دریافت کنیم؟ توی قسمت قبلی در مورد فرم پرداخت توضیح دادم. شرکت‌های پرداختیار یا سایت‌های درگاه پرداخت واسط مثل زرین پال و پیپینگ با اینکه دیگه به راحتی درگاه پرداخت به شما نمیدن، ولی همچنان بخش فرم پرداخت اونا فعاله و میتونید خیلی راحت با ثبت نام توی اونا یک فرم پرداخت با هر مبلغی که خواستید برای خودتون بسازید. اینطوری میتونید هزینه دورتون رو هم به این شکل دریافت بکنید. یعنی یک لینک پرداخت داشته باشید و اون رو به کسایی که میخوان ثبت نام بکنن بفرستید. اونا هزینه رو به شکل آنلاین پرداخت میکنن و بعد از 2 طریق شما میتونید اونا رو بیارید توی کانال تلگرام. اول اینکه میتونید توی همون فرم پرداخت یک فیلدی رو اضافه بکنید که آدما بتونن توی شماره موبایل خودشون رو، اون شماره که در واقع روش تلگرام دارن، رو وارد بکنن. اینطوری میتونید بعد برید توی فرم پرداخت و مشخصات پرداختی ها رو ببینید و شماره های وارد شده رو وارد کانال خصوصی خودتون بکنید. روش دوم اینه که لینک کانال خصوصی رو کپی بکنید و انتهای فرم پرداخت قرار بدید. در واقع لینک بازگشتی تعریف بکنید و لینک کانال رو توش قرار بدید. اینطوری هر کسی که پرداخت رو انجام داد بعد از پرداختش تازه میتونه روی اون لینکی که نمایش داده میشه کلیک بکنه و بیاد توی کانال تلگرام شما. راحتی کار با تلگرام هم برای شما به عنوان تولید کننده دوره آموزشی، هم برای کسی که میخواد به دوره در واقع گوش بده، اون رو نگاه بکنه، باعث شده که اون رو الان بستر مناسبی برای ارائه یک دوره آموزشی مخصوصا ویدیویی و صوتی در این لحظه بدونم.
چه یک سایت معمولی داشته باشید چه یک صفحه توی سوشال مدیا، میتونید به مخاطبینتون دورتون رو معرفی بکنید و ازشون بخواید که از طریق فرم پرداختی که قرار دادید ثبت نام خودشون رو انجام بدن و بعد از واریز هزینه اونا رو وارد کانال خصوصی بکنید تا دوره شما رو ببینن. این روش استفاده از تلگرام برای دوره هایی هست که در حدود 100 تا 200 دانشجو دارن. اگر تعداد بیشتر بشه و مثلا بره تو اردر 1000 تا به بالا، برای مدیریت کردنش یه ذره کار سخت میشه. شما اگر میخواید به صورت جدی وارد این حوزه بشید و دوره آموزشی تولید بکنید و اون رو بفروشید، یعنی برنامه مشخصی اگر براش دارید و میخواید در دراز مدت اون کار رو انجام بدید و ادامش بدید، داشتن یک سایت اینترنتی برای خودتون حتما گزینه مناسب تری به نسبت تلگرامه. حتی باید کارهای مربوط به مجوز و کد مالیاتیش رو هم انجام بدید تا درگاه پرداخت هم بتونید بگیرید تا پروسه کاریتون خیلی اتوماتیک و راحت بشه. اما اگر اصلا اطلاعاتی در مورد نحوه ساختن و مدیریت کردن سایت ندارید و علاقه‌ای هم برای یادگیریش ندارید، به نظرم برید سراغ پلتفرم‌های آموزش آنلاین و اونجا دوره خودتون رو منتشر بکنید. اما اگر یک دوره کوچیک مد نظرتون هست یا اصلا میخواید ببینید برای چیزی که میخواید ارائه بدید چقدر تقاضا وجود داره و این حرفا، استفاده از کانال خصوصی تلگرام خیلی گزینه خوبیه که میتونید به راحتی ازش استفاده کنید. اینم از قسمت 145 فوربو در مورد دوره آموزشی آنلاین. اگر سوالی در مورد این موضوع داشتید حتما توی کامنت ها بهم بگید، حتما میخونم و بهشون جواب میدم. توی پادکست فوربو توی هر قسمت من در مورد یکی از موضوعات مربوط به کسب و کارهای اینترنتی و دیجیتال مارکتینگ صحبت میکنم. داستان کسب و کارهای مختلف رو هم توی فصل 7 توی پادکست داریم که اگر دوست داشتید میتونید به اون هم گوش بدید و دنبالش بکنید.